وطن، شعر از استاد آذرخش. وطن افسانه پرداز تو را افسانه میخواند، حقیقت خانه آثار حقیقت خانه میخواند. یکی در کوهساری شادمانت بخت میبیند، یکی کاشانه غم در بغل کاشانه میخواند. یکی را در غریبی یک کف خاک تو جاندار است، یکی در دامنت هنگامه بیگانه میخواند. تو را مردی ره منزل به منزل میکند بنیاد، هوس پیمانه یک گردش پیمانه میخواند. حبیب می سرایت شاه بیت شاه راحت را، خبیث تنگ چشم حسرت گرگانه میخواند. محل باز زکوری نظر صد پارت خواند، جهانساز به هستی گوهری یک دانه میخواند. تو اما با همه یک مادر هستی، یک وطن هستی که هرچی آید از فرزندها شکرانه میخواند. وطن ای جان، وطن ای دل، وطن ای سرزمین گل، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما، بهشتی ما.